روحانی مبارز و پرنفوذی که قرار بود جانشین آقای خمینی بشه و حتی فرزندش هم تو راه انقلاب داده بود، اما کم کم به یکی از منتقدین اصلی نظام تبدیل شد. تنها کسی که در مقابل اعدام‌های 67 ایستادگی کرد و به خاطر موضعش در مقابل نظام 3 بار به خونش حمله شد. کسی که تو سال 76 سخنرانی بسیار تندی بر علیه گروه‌های حزب اللهی، دولتی شدن رسانه‌ها و پخش نشدن نظرات واقعی مردم از رادیو و تلویزیون، تموم شدن دوران حکومت چماقی و لزوم ایستادگی خاتمی در مقابل رهبری ایران کرد و در نهایت هم حصر خونگی شد. بعد از حسینی شیرازی، کاظم شریعت‌مداری، آذری قمی، حسنی روحانی و سید حسن طباطبایی قمی ششمین مرجع تقلیدی شد که بعد از انقلاب حصر خونگی شد. حسین علی منتظری مبارز انقلابی بود که تأثیر خیلی زیادی تو انقلاب داشت و باعث شد اصل ولایت فقیه وارد قانون اساسی ایران بشه. اصلی که بعدها به خاطر مخالفت باهاش حصر خونگی شد. منتظری و آقای خمینی قبل از انقلاب در کنار شاه با هم مبارزه میکردن و وقتی آقای خمینی تبعید شده بود، منتظری نماینده تام الاختیارش در ایران بود و تو سال 64 هم جانشینش شد که اگه تو بحبوحه جنگ آقای خمینی فوت کرد، رهبر بعدی مشخص باشه و کشور دچار آشوب نشه. در واقع آقایان خمینی و منتظری با هم همسو و هممسیر بودن، اما کم کم عمر این همراهی به سر اومد و منتظری تبدیل به یکی از بزرگترین منتقدای نظام شد و تو هر دو دوره آقایان خمینی و خامنه‌ای به شدت سیاست‌های نظام رو نقد می‌کرد، تا جایی که تو سال 76 طی سخنرانی که جلوتر توضیح میدیم از خاتمی خواست که در مقابل رهبری بیسته که همین هم سبب حصر خونگی شد. حالا بریم یکم داستان رو دقیق‌تر بررسی کنیم و ببینیم منتظری در مقابل کدوم سیاست‌های نظام ایستادگی کرد و در نهایت شما قضاوت کنید که آیا به حق بوده یا به ناحق. برای بررسی رابطه بین جمهوری اسلامی و منتظری باید چند سالی برگردیم عقب. سال 64 ایران در میانه جنگ با عراقه. آقای خمینی هم مریضه و برای اینکه بعد فوتش کشور دچار آشوب نشه نیاز به یک جانشین داره. تو تیر 64 مجلس خبرگان منتظری رو به عنوان قائم مقام و جانشین رهبر معرفی میکنه. بهترین گزینه هم برای این جانشینی منتظری بوده، چون هم مبارز بوده و هم خیلی پرنفوذ. اولین بارقه اختلافات بین آقایان خمینی و منتظری سر فردی به نام سید مهدی هاشمی شکل گرفت که برادر داماد منتظری بود. سید مهدی روحانی و پاسدار بود و جزو اولین اعضای تشکیل دهنده سپاه پاسداران بود، اما به شدت تندرو بود و کاملا خودمختار از نظام عمل میکرد. بنیان فکریش هم بر مبنای ترور و حذف فیزیکی بود. حمل مواد منفجره به عربستان تو سال 65 و لو دادن معامله سلاح ایران و آمریکا هم دوتا از بزرگترین ضربه هاش به ایران بود که کاملش رو تو این دوتا ویدیو توضیح دادیم. آقای خمینی تو سال 66 دستور اعدام سید مهدی رو داد و همین شد اولین اختلاف جدی. اوج اختلافشون هم سر ماجرای اعدام‌های سال 67 بود که منتظری با اعدام‌ها مخالفت کرد و دستور بازبینی همه پرونده ها رو داد و خیلی از مجاهدینی که حکم اعدام داشتن آزاد شدن. بعد از این آقای خمینی تو 4 و 5 فروردین 68 دستور داد که مجلس خبرگان رهبری تشکیل بشه تا منتظری را عزل کنن. تو همین زمان حکم اعدام‌های 67 که یه حکم محرمانه بود از BBC پخش شد و همه فکر می‌کردن منتظری برای ضربه زدن به آقای خمینی این کارو کرده. آقای خمینی نامه تندی خطاب به منتظری می‌نویسه و اصرار هم داشته که از رادیو و تلویزیون پخش بشه که با وساطت رفسنجانی محرمانه به قم ارسال میشه. منتظری هم تو جواب این نامه از جانشینی رهبری استعفا میده. البته این نامه تا سال 76 هم محرمانه بود، اما به خاطر همون سخنرانی که منتظری علیه سیاست‌های نظام و رهبری توی سال 76 کرد و جلوتر توضیح میدیم، نامه منتشر شد.
اولین نقطه ابهام این ماجرا اینه که حکم اعدام مجاهدین رو کی به BBC داده بوده. ماجرای روایت شده همونطور که گفتیم اینه که نامه از طرف منتظری برای ضربه زدن به آقای خمینی به BBC داده شده بود. اما از طرف دیگه منتظری اینو کاملا تکذیب میکنه و احمد منتظری تو مصاحبه گفت که این نامه از طرف وزارت اطلاعات به ریاست رئیس شهری و احمد خمینی به فردی به نام نوروزی داده شده بود تا پخش بشه و از اون بر اعلام کنن که منتظری نامه رو لو داده تا زمینه برای عزل منتظری از طرف آقای خمینی فراهم بشه. آقای رئیس شهری آقای احمد آقای همه با هم که خبرنگار BBC در تهران که می‌خواست این نامه رو با اصرار و زور بگیره مأمور اطلاعات بوده. حالا اینکه این نامه واقعا از بیت منتظری به BBC رسیده بوده یا بیت آقای خمینی همچنان تو حاله از ابهامه. استعفای منتظری اما نقطه پایان رابطه نظام و منتظری نبود، بلکه نقطه آغاز یه درگیری بود که باعث حملات فیزیکی مکرر و تخریب اموال منتظری طی سالهای بعدش شد. اولین درگیری بین بیت آقایان خمینی و منتظری بعد از استعفای منتظری با چاپ رنجنامه احمد خمینی شروع شد. تو 9 اردیبهشت 68 احمد خمینی نامه خطاب به منتظری به اسم رنجنامه رو چاپ کرد و منتظری رو خطاب قرار داد و از رنجا و ضربه هایی که منتظری باعثش شده بود به خصوص ماجرای سید مهدی هاشمی نوشت. منتظری تو جواب احمد خمینی کتابی به اسم واقعیت‌ها و قضاوت‌ها رو نوشت و بعد از نوشتن این کتاب رئیس شهری که وزیر اطلاعات آقای خامنه‌ای و دادستان کل کشور تو دوران رفسنجانی بود کتاب خاطرات سیاسی رو علیه منتظری نوشت و چاپ کرد. منتظری هم تو جواب رئیس شهری کتاب واقعیت‌ها و قضاوت‌ها رو ویرایش کرد و جواب اتهامات رئیس شهری رو داد. منتظری تو کتاب خاطرات خودش درباره رنجنامه و خاطرات سیاسی میگه که تو هیچ جای دنیا چنین چیزی سابقه نداره که 2 کتاب علیه کسی تو تیراژ بالا منتشر بشه و فرد مورد اتهام نتونه حتی یه کلمه بگه، حتی نتونه بگه که اینا دروغه و هیچ روزنامه‌ای هم جرئت نداشته باشه حرفاشو چاپ کنه. این از ظالمانه ترین کاراست که توی جمهوری اسلامی انجام شده و اگه جمهوری اسلامی به همین منوال بخواد پیش بره عاقبت خوبی نخواهد داشت. تو پرانتز باید بگیم که دوران ریاست جمهوری رفسنجانی به دوران مشت آهنین معروفه. تو این دوران وزارت اطلاعات دست سعید امامی و تیمش بود و با هر صدای مخالفی به شدت برخورد میشد. نمونهش هم برخورد با مهدی بازرگان و حزب نهضت آزادی، حکم اعدام و فرار نویسندگانی مثل عباس معروفی که تو این ویدیو کامل توضیحش دادیم و حملات به منتظری. اوج این سیاست هم فاجعه قتل‌های زنجیره‌ای بود که توش نویسنده ها توسط عناصر وزارت اطلاعات و سعید امامی به قتل رسیدن. بعد از انتشار 2 کتاب رنجنامه و خاطرات سیاسی احمد منتظری نامه‌ای به محمد یزدی رئیس قوه قضاییه میزنه و میگه که این ناجوان مردانه است که کسی را مورد حمله و تاخت و تاز قرار بدن اما بهش حق دفاع ندن و این برخورد در شأن یه شهروند معمولی هم تو جمهوری اسلامی نیست، چه برسه به منتظری. و به یزدی میگه که به عنوان رئیس قوه قضاییه مسئول مستقیم اجرای عدالته. اولین درگیری مستقیم ما بین منتظری و مسئولین نظام بعد از مرگ آقای خمینی سر مسئله قرض گرفتن از کشور خارجی بود. ایرانی که بعد جنگ اقتصادش در حال فروپاشی بود و کسری بودجه 50% داشت، تصمیم داشت برای خروج از بحران از کشور دیگه وام بگیره که منتظری به شدت مخالف بود و میگفت استقلال ایران رو زیر سوال میبره و نسل آتی ایران وابسته میشه. همچنین گفت که شاه هم میخواست 200 میلیون دلار از آمریکا قرض بگیره که امام به شدت مخالف بود و گفت که قرض گرفتن از کشور خارجی و دادن نزولش فروختن اسلام و ایرانه و الان مسئولین دارن کاریو میکنن که شاه قبل انقلاب میخواست بکنه و امام باهاش مخالف بود. بعد از این سخنرانی منتظری روزنامه جمهوری اسلامی علیه منتظری موضع میگیره و به خاطر توهینای روزنامه جمهوری 100 تا از شاگردای منتظری اعتراض میکنن و به آقایان خامنه‌ای، رفسنجانی و یزدی رئیس قوه قضاییه و 10 تا نهاد دیگه نامه میزنن و از اینکه گروه‌های فشار علیه منتظری درست شده و به یه مرجع تقلید شیعه توهین میشه به شدت اعتراض میکنن.
اولین حمله فیزیکی اما به خونه منتظری تو 25 بهمن 71 اتفاق میفته. با افزایش فشار روی منتظری چند تا از اطرافیانش از جمله جانبازی به اسم داوود کریمی بازداشت میشن و ازشون خواسته میشه که مصاحبه تلویزیونی کنن و بگن زیر نظر منتظری میخواستن علیه نظام کودتا کنن. منتظری هم به این بازداشت‌ها واکنش نشون میده و تو شب 22 بهمن به مناسبت سالگرد پیروزی انقلاب سخنرانی میکنه و از این بازداشت‌ها انتقاد میکنه. منتظری میگه که بچهای مخلص انقلابی به بهونه‌های مختلف تو زندانن و براشون پرونده سازی میکنن. و آن آقا هم میگه که ما یه نفر زندانی سیاسی نداریم. میخوام به خارجی‌ها بگن که ما زندانی سیاسی نداریم، اما مردم کاه که نخوردن. میفهمن بچهای مخلص انقلابی تحت تعقیبن و برای چیزای جزئی به زندان میرن. خیلی جالبه که یه ماجرای شبیه به این تو سال 61 درباره قطب‌زاده و آیت الله شریعت مداری هم رخ داد که شرحش رو توی این ویدیو توضیح دادیم. قطب‌زاده توی اعتراف تلویزیونی گفت که قصد کودتا با موافقت آیت الله شریعت مداری رو داشته که همین سبب حصر شریعت مداری و اعدام قطب‌زاده شد. علت دستگیری من در رابطه با برنامه‌ای بوده که به نام برنامه براندازی است. البته بین اینها باید گفتش که آقای شریعت مداری خب از همه شاخص‌تر در مخالفت. بعد این سخنرانی منتظری تو 23 و 24 بهمن افرادی در مخالفت با منتظری جلوی خونه و حسینیش جمع میشن و تو 25 بهمن گروه ضربتی به فرماندهی روح الله حسینیان که دادستان ویژه روحانیت بود شکل میگیره و به خونه منتظری حمله و اموالش ضبط میشه. این حمله هم مثل ماجرای لو رفتن حکم اعدام 67 دو تا روایت داره. تو روایت منتظری به این شکله که 1000 نفر به فرماندهی روح الله حسینیان دادستان ویژه شبونه به خونه منتظری حمله میکنن. منطقه به طور کامل محاصره و تلفن‌های منطقه قطع میشه و همه تلگراف‌ها، نامه‌ها، کتاب‌ها، ابزار صوتی و تصاویر و آرشیو 14 ساله منتظری هم ضبط میشه. علاوه بر اینا اموال دیگه مثل جارو برقی، ضبط صوت، ساعت دیواری، ماشین اصلاح و سکه بهار آزادی هم از خونش برداشته میشه. روایت دیگه از سمت حسینیانه که مصاحبه درباره حمله داشته. حسینیان میگه که تو خونه منتظری اعلامیه‌های علیه نظام چاپ میشده و اونا گروهی که زیر نظر منتظری کار میکردن و تحت نظر داشتن. محتوای یکی از این اطلاعیه‌ها و شبنامه‌ها این بوده که امام مثلا قصد عزل منتظری رو نداشته و رفسنجانی و احمد خمینی باعثش شدن و به خاطر چاپ همین شبنامه‌ها با حکم قضایی به منزل منتظری ریخته بودن. علاوه بر این منتظری بخشی از خیابون رو به صورت غیرقانونی به خونش وصل کرده بود و به خاطر همین شبونه خرابش میکنن. بعدم حضور 1000 سپاهی رو هم تکذیب میکنه و میگه کل عملیات بر عهده نیرو انتظامی بوده. حالا قضاوت درباره این که ادعای کدوم سمت صحیحه رو باید به تاریخ واگذار بکنیم. باد آقای منتظری که مرجعیت رهبری آقا نمی‌رزه یکی از شاگردان آقا هم نمی‌لرزونه. اصلا نشون میده. بعد از این حمله اما نامه‌های زیادی در حمایت از منتظری به مسئولین نوشته میشه. مثلا احمد منتظری نامه‌ای به آیت الله مومن مدیر حوزه علمیه قم می‌نویسه و لیستی از وسایلی که برداشته شده بوده رو میده. تو 29 اسفند منتظری نامه‌ای به آقای خامنه‌ای مینویسه و ضمن تبریک عید نوروز و عید فطر میگه که تو حوادث و مصائب صبر میکنم و اهل شکایت به شخص یا مقام خاصی نبوده و نیستم، چون امید به رسیدگی ندارم. امیدوارم خداوند متعال اسلام عزیز و انقلاب و کشور و ملت مسلمان ایران و روحانیت شیعه و شخص جناب عالی را از نادانی ها و تندی ها و عقده گشایی های عناصر اطلاعات و دادگاه ویژه و فتنه جویان و حساد و ثناگویان متملق و منافق نجات دهد و روز به روز بر عظمت اسلام و مسلمین بیفزاید. تو همین روزم فتح‌الله املشی فرزند آیت الله ربانی املشی شکوایه‌ای به آقای خامنه‌ای درباره حمله به خونه منتظری می‌نویسه و ضمن اعلام ناراحتی از حمله به بیت منتظری میگه که منزلشون با دفتر منتظری یک کوچه فاصله داشته و وقتی مادرش یعنی زن آیت الله املشی قصد بازگشت به خونه رو داشته، مامورین مانعش شده بودن و به واسطه خشونت و اهانت‌های بعضی از مامورین حالشون به هم خورده و غش کرده بودن و هرچی اصرار کرده بودن که دارو براش بیارن مامورین اجازه نداده بودن
و چون تلفنم قطع بوده نتونسته بودن به اورژانس زنگ بزنن. این گوشه‌ای از حرکات آقایان در آن شب بود، برخوردی که با یک خانم مریض داشتند، خانومی که تا آنجا که من از کودکی خود به یاد دارم یا پشت در زندان‌ها برای ملاقات پدرم بود یا در تبعیدگاه‌ها همراه پدرم. تو 5 فروردین 72 احمد منتظری نامه‌ای به رفسنجانی میزنه و میگه که آیا معنای آزادی و حفظ حیثیت آبرو و امنیت اجتماعی تو قانون اساسی شهر همینه؟ و از اینکه رفسنجانی برای جبران این اتفاق اقدامی نکرده انتقاد میکنه. تو 18 فروردین کیهان هوایی که یکی از نشریات روزنامه کیهان بود نوشت که ورود به خونه منتظری یه اقدامی قانونی بوده. اما منتظری تو جواب گفتش که ورود قانونی نیاز به این همه نیرو نداشته. در ضمن تو حکم قانونی و رسمی اموال شخصی مثل جارو برقی و ماشین اصلاح و سکه رو بر نمیدارن. مامورین هم هر چیز ضبط میکنن و صورت جلسه میکنن و به امضای صاحبخونه میرسونن، نه اینکه قفلو بشکنن و هر چی میخوان بردارن. تو اردیبهشت ماه هم افراد حزب نهضت آزادی نامه به محمد یزدی میزنن و نسبت به حمله به خونه منتظری به شدت اعتراض میکنن. اما با وجود همه این نامه ها به مقامات رسمی کشور هیچ اقدامی علیه کسایی که این کار رو انجام داده بودن صورت نمیگیره. به خاطر همین 1.5 سال بعد از حمله منتظری یه نامه سرگشاده خطاب به ملت ایران می‌نویسه. منتظری تو این نامه ضمن اینکه حادثه رو شرح میده میگه که دادگاه ویژه روحانیت داره به چهره و شخصیت خیلی از علما و مراجع تقلید ضربه و لطمه میزنه و به هر بهونه‌ای تو کار مراجع دخالت میکنه و درباره حدود اختیارات رهبری هم میگه که طبق اصل 107 قانون اساسی رهبر در مقابل قانون مثل بقیه مردمه. صحبت‌های دیگه هم درباره ولایت فقیه میکنه که ما خوندنش رو به خودتون واگذار میکنیم. بعد از این اما یه اتفاق عجیب و در عین حال غیر اخلاقی که بعدها کاملا تکذیب میشه در قبال منتظری اتفاق میفته. منتظری ناراحتی قلبی داشته و با وجود توصیه اکید پزشکا وزارت اطلاعات مانع بستری شدن منتظری میشه. منتظری به توصیه پزشکا برای بیماری قلبیش به بیمارستان لقمان حکیم تهران مراجعه میکنه و دکترها میگن که باید سریع بستری بشه. اما کار بستری شدنش خیلی طول میکشه. وقتی یکی از آشنای منتظری میره ببینه چی شده و چرا انقدر طول کشیده، دکترها بهش میگن که 5 نفر از وزارت اطلاعات اومدن و با تهدید تعهد گرفتن که حق بستری کردن منتظری تو بیمارستان رو ندارید و دکترها با شرمندگی عذر خواسته بودن و منتظری مجبور به بازگشت به قم میشه. البته همونطور که اول داستان گفتیم بعدها کلا این واقعه از طرف مسئولین وقت تکذیب میشه. منتظری یه پسرم داشته به اسم محمد که تو واقعه انفجار دفتر حزب جمهوری اسلامی تو 7 تیر به همراه بهشتی و 70 تن دیگه کشته شده بود و خانواده شهید محمد منتظری تو منزلی تو قم زندگی میکردن. اما در 20 دی 72 به منزل شهید محمد حمله میشه و سعید منتظری نامه‌ای به رفسنجانی میزنه و میگه که پیدایش یه همچین صحنه‌هایی تو شهر قم و نه بوسنی هرزگوین و فلسطین برای یه خانواده شهید درست نیست و خدا و آخرت و قانون و عدل و انصاف و وجدان بیشتر از اینو میطلبه. تو سال 73 ما منتظری دوباره به آقای خامنه‌ای نامه میزنه و میگه که حوزه باید مستقل از دولت باشه و نباید وابسته به حکومت بشه که برای آینده شیعه و اسلام خطرناکه و بازم تذکراتی درباره تندروی‌های وزارت اطلاعات و دادگاه ویژه روحانیت میده. بعد از این نامه منتظری به آقای خامنه‌ای تو 2-3 دی دومین حمله به خونه منتظری شکل میگیره. افراد ناشناسی به بیت منتظری میرن و وسایلش رو به هم میزنن و تهدید میکنن هر کی فردا تو جلسه درسی منتظری حاضر بشه ضد انقلابه. دقت کنید که همه این وقایع داره برای یه مرجع تقلید شیعه و شاگرداش اتفاق میفته، نه یه فرد غیر مذهبی و برانداز و مجاهد یا توده‌ای. بعد از این حمله اما عده‌ای از شاگردان منتظری به علما و مراجع بابت این حمله نامه میزنن و بعد از شرح واقعه
این سوالا رو مطرح میکنن که این افراد با چه مجوزی این اقدامات غیر قانونی و غیر شرعی رو انجام میدن و چرا از سمت مسئولین اقدامی برای رعایت امنیت و قانون انجام نمیشه. تو 6 دی جمعی از اساتید و مدرسای دانشگاه به رفسنجانی نامه میزنن و از اینکه شعارهای تهدیدآمیزی علیه منتظری داده میشه و بعدش هم اعلامیه‌های توهین‌آمیزی علیهش چاپ شده شکایت کردن و گفتن این اقدامات ناقض حقوق فردی تو قانون اساسیه و عوارض سوئی برای جامعه خواهد داشت. بعد از این سعید منتظری شکایتنامه طولانی به آقای خامنه‌ای می‌نویسه و میگه که پدرش از پایه‌گذارای انقلاب اسلامی و نظام جمهوری اسلامیه، اما همواره عناصری تلاش کردن که وجهش رو خراب کنن و از بازداشت‌ها و برکناری نزدیکای مطهری و 2 حمله به بیت منتظری شکایت میکنه. بعد از این اما حملات به بیت منتظری متوقف میشه تا سال 76. توی این سال خاتمی با شعار آزادی وارد صحنه سیاسی ایران شد و مردمی که از سیاست‌های مشت آهنین رفسنجانی خسته شده بودن با وجود تلاش همه نهادها برای رئیس جمهور کردن ناطق نوری و ادامه سیاست‌های رفسنجانی به خاتمی رأی میدن. جزئیات علت رأی آوردن خاتمی رو تو این 2 ویدیو کامل توضیح دادیم. خاتمی شد اولین رئیس جمهور 20 میلیونی ایران و همه به خصوص نسل جوان توقعشون از خاتمی این بود که فضای کشور چند نظر امنیتی، چند نظر عقیدتی و چند نظر سیاسی رو باز بکنه. منتظری هم بعد سالهای سخنرانی میکنه و توش به این اشاره میکنه که رئیس جمهور باید به خواست مردم جامه عمل بپوشونه و علاوه بر باز کردن فضای کشور با بعضی از نهادها هم مقابله بکنه. توی این سخنرانی که تو 23 آبان 76 به مناسبت تولد حضرت علی بود درباره دولتی شدن حوزه و وابسته شدن حوزه به حکومت، مستقل نبودن قوای سگانه، اینکه رسانه‌ها و صدا سیما حرفای واقعی مردم رو بازتاب نمیدن، آزادی بیان، مسئله اختیارات رهبری و ولایت فقیه صحبت میکنه. این سخنرانی نسبتاً طولانیه اما ما قسمت مهمش که باعث حصر خونگی منتظری شد رو میخونیم. منتظری بعد از صحبت درباره حضرت علی و لازم بودن مسئله امر به معروف و نهی از منکر در نهایت به تفسیر کلمه حزب میرسه و میگه حزب الله اینایی نیستن که یه عده تحریکشون میکنن، یه شعار عوضی هم بهشون میدن، جبر رو به هم میزنن، یه هیاهو به راه میندازن و بعدم غیب میشن. حزب جاییه که مردم علاقه‌مند و هماهنگ درش باشن و آدم حسابی بسازن. حکومت چماقی دیگه تو دنیا پیش نمیره. مردم روشن شدن، بیدار شدن. این مردم باید تشکیلات داشته باشن. تشکیلات که داشته باشن قهرن باید روزنامه داشته باشن، رادیو و تلویزیون در اختیارشون باشه. روزنامه ها، جراید و رادیو و تلویزیون فقط مال دولت نیست. دولت و مردم روی کار میارن. مردم نباید دستشون به رادیو و تلویزیون برسه. رادیو و تلویزیون فقط در اختیار 4 نفر که اون بالا میشینن و یه دستوری میدن باشه. مردم اگه حرفی داشته باشن باید حرفشون از رادیو و تلویزیون پخش بشه. روزنامه ها باید افکار و نظرات مردم رو منتشر کنن. تو دنیا این گونه است. در ادامه هم درباره تعریف ولایت فقیه و اینکه برخی منتظر رو متهم به ضد ولایت فقیه میکنن توضیحاتی میده. آقایان تا چیزی میشود به ما میگویند ضد ولایت فقیه، خدا پدرت را بیامرزد، اصلا ولایت فقیه را ما گفتیم، ما علم کردیم، ما کتاب دربارش نوشتیم، حالا ما شدیم ضد ولایت فقیه. یه عده بچه که اصلا وقتی ما بودیم و این کارا رو میکردیم نطفه‌شون هم منعقد نشده بود حالا راه میفته از ضد ولایت فقیه. در نهایت هم درباره آقای خاتمی صحبت میکنه و میگه وقتی 22 میلیون نفر بهش رأی دادن یعنی طرز فکرش رو میپسندن و باید قوی‌تر عمل بکنه. آخرم درباره ولایت فقیه و حدود اختیارات رهبری صحبت میکنه که کاملش تو کتابش هست. 5 روز بعد از صحبت‌های منتظری یعنی تو 28 آبان برای بار سوم به حسینیه منتظری حمله میشه. تو همین روز منتظری یه بیانیه میده که با بسم الله القاسم الجبارین و انا لله و انا الیه راجعون شروع میشه و توش وقایع حمله رو شرح میده. منتظری درباره حمله گفت فرستادن رجاله ها برای غارت هستی من سابقه دارد. در بهمن 71 نیز همین عمل را انجام دادن و هستی من و حتی آرشیو 14 ساله من را بردن
و پس ندادند. در زمان عملیات وحشیانه آقایان من مشغول مطالعه نهج البلاغه بودم، ولی زنان و همسایگان همه گریه و زاری می‌کردند و وقتی با من که هم سابقه مبارزاتی دارم و هم استاد خیلی از علما و مسئولین بودم این گونه برخورد می‌شود، وای به حال مردم عادی بیگناه. سخنانی هم درباره ولایت فقیه و قوه قضاییه میگه که چون یکم تنده ما عروش نمیخوریم و خوندنش رو به خودتون واگذار میکنیم. بعد از این اتفاق دستور حصر منتظری داده میشه و منتظری تبدیل به ششمین مرجع تقلیدی میشه که بعد از انقلاب حصر خونگی میشه. سید محمد حسینی شیرازی، سید محمد کاظم شریعت مداری، احمد آذری قمی، سید محمد صادق حسنی روحانی و سید حسن طباطبایی قمی از دیگر مراجعی بودن که بعد انقلاب حصر خونگی شدن. منتظری به مدت 5 سال فقط با اقوام نزدیک خودش میتونست ملاقات بکنه. نکته عجیب اما اینه که این حصر در زمان خاتمی اتفاق میفته. رئیس جمهوری که با شعارهایی مثل آزادی و اصلاحات و رأی 22 میلیونی رأی آورده بود. ممنون که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید. توی ویدیوی بعدی ما درباره داستان زندگی منتظری در دوران 5 سال حصرش و بعد از اون صحبت میکنیم. داستانی که همچنان بعد از 16 سال از فوت آقای منتظری ادامه داره. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.